به نام یگان آفریدگار مهربان و زیبا، درود بر تو همسفر روحی عزیزم. موضوع امروزمون فوق‌العاده هیجان انگیز هست. موضوعی که میدونم بی نهایت مشتاق شنیدنش بودید. عزیزان دلم، مذکرهای الهی در حال بیداری اند. با آغاز ماه نو و آغاز ماه کامل اتفاقات فوق‌العاده جالب و هیجان انگیزی رو قراره تجربه کنید. پس تا انتهای ویدیو با من باشید تا بهتون بگم چه اتفاقاتی قراره بیفته. راستی چند روزی که گذشت حال دلتون چطور بود؟ موقعی که غروب میشد چه احساسی داشتید؟ خب دوستان خوب عزیزم، با آغاز ماه نو تحولات فوق‌العاده عظیمی رو قرار شاهدش باشیم و هم ما تجربه کنیم، هم مذکرهای الهی. هرچند که مذکرهای الهی از چند وقت پیش یک سری تغییرات و اتفاقاتی در زندگیشون ایجاد شده و افتاده که اگر چند وقت پیش متوجه شده باشید و ویدیوهای قبلی منو دیده باشید، گفتم که قرار یک مصاحبه با یک مذکر الهی عزیز داشته باشم که در حال بیداری هست و روز به روز شرایط و موقعیت روحی ایشون داره بدتر میشه. البته من از این مسئله اصلا خوشحال نیستم، اما خب این اتفاق خبر خوبی هست برای مؤنث‌های الهی که منتظر برگشت مذکرهای الهی به زندگیشون هستن. از ماه نو شروع کنیم. ماه نو آغاز رشد معنوی برای مؤنث‌های الهی هست. توی ماه نو حتماً مراقبه و مدیتیشن هاتون رو انجام بدید. مراقب احساساتتون باشید. میدونم این روزها دارید یک سری احساسات خاص رو تجربه میکنید. یه سوال کردم، حالا بگید چه احساساتی این روزها داشتید؟ کدوم یک از شما عزیزان این روزها حالش بد بود؟ میتونم بگم طی این 10 روز اخیر خیلی از عزیزان ممکنه این حس سراغشون اومده باشه که حتی وسوسه شده باشن به جفت روحیشون پیام بدن، تماس بدن و یا باهاش ارتباط برقرار کنن. کدوم یک از شما این حس اومد سراغتون؟ کدوم یک از شما وقتی که از خواب بیدار می شدید احساس می کردید که حس خواب‌آلودگی رو هنوز دارید و یا بعد از ظهرها و نزدیک به غروب حال دلتون خود به خود به هم می ریخت؟ اگر این حس و حالها رو داشتید، خبر خوب این که مذکرهای الهی شما در حال بیداری هستند و اگر این اتفاقات برای شما می افتاده، بیشترین دلیلش حال بد مذکرهای الهی هست. یعنی عزیزانی که توی مرحله جدایی از جفتهای روحیشون هستن، وقتی که مذکر الهیشون حالشون بد میشه این دریافت رو دارن و خود به خود حالشون بد میشه و غروبی دلگیر رو سپری میکنن. اتفاق دیگه‌ای که در حال وقوع هست، خیلی از عزیزان ممکنه پیام، تماس و یا ارتباط یا حتی نشونه‌ای از سمت مذکر الهیشون دریافت کرده باشن. یعنی مذکر الهی به نوعی تلاش کرده باشه که خودی نشون بده و یا ارتباطی برقرار کرده باشه. بعضی از عزیزان ممکنه پیام دریافت کرده باشن، اگر بلاک بودن از بلاک در اومدن و یا اینکه نشونه‌ای از طرف مذکر الهیشون دریافت کرده باشن. یکی دیگه از اتفاقاتی که مؤنث الهی ممکنه تجربه کرده باشه، یک سری از خوابها و رؤیاهایی هستش که یا مربوط به مذکر الهی هست و یا از طریق این خوابها و رؤیاها قرار یک سری آگاهی‌ها به مؤنث‌های الهی داده بشه. پس دقت و توجه داشته باشید به خوابهاتون و به تمام نشانه ها. نشانه های دیگه‌ای که شما میتونید دریافت کنید توی این ماه میتونه عدد 111 باشه، عدد 555، عدد 222 و عدد 666
یا عدد 11 11 22 22. اینها اعدادی هستند که به عنوان نشانه برای این که بخوان روند اتحاد و نزدیک شدن به اتحاد با جفت روحیتون رو به شما اعلام کنن، برای شما پدیدار بشن. پس به نشانه ها دقت داشته باشید. مسئله دیگه‌ای که ممکنه شما این روزها تجربهش کرده باشید اینه که مؤنث‌های الهی این روزها ممکنه دریافت‌های خاصی داشته باشن. مراقبه و مدیتیشن هایی که انجام میدید باعث اتصال به خود برترتون میشه. پس حتما حواستون باشه صبح که از خواب بیدار میشید مراقبه انجام بدید. موقعی که میخواید بخوابید مدیتیشن انجام بدید. حتی اگر احساس میکنید لازم مدیتیشن جذب عشق رو انجام بدید، حتما این مدیتیشن رو انجام بدید. چون مذکرهای الهی در حال بیداری هستند، مدیتیشن ها و تلپاتی های شما تأثیر مثبتی روی مذکرهای الهی داره و همچنین روی روند اتحاد بین شما با مذکر الهی. اما چیزی رو که لازم میدونم حتما یادآوری کنم اینه که لطفاً بعد از انجام مراقبه و مدیتیشن وقتی که از خواب بیدار شدید حتما وقتتون رو برای خودتون بذارید. یعنی شرایط و موقعیت رو به شکلی پیش ببرید که تمام توجهتون روی خودتون باشه، روی هدفتون باشه، روی رشد و آگاهی خودتون باشه. به خودتون برسید. ویدئوهایی که در رابطه با انرژی زنانه، بیداری انرژی زنانه بیداری انرژی زنانه الهی به اشتراک گذاشتم. اگر این ویدئوها رو ندیدید حتما ببینید، یا حتی اگر این ویدئوها رو دیدید یک بار دیگه ببینید که بر حسب و بر طبق آموزش های همون ویدئوها این کارها رو این روزها انجام بدید و روی خودتون کار کنید تا آماده شید برای اتحاد و وصال با مذکر الهیتون. و گفتم که مذکرهای الهی در حال بیدار شدن هستند. تقریبا میتونم بگم حدود 1 ماه پیش بود که من خودم این حس رو داشتم که داره یک سری اتفاقات خاص میفته و خیلی جالب این بود که بعد از این نشونه‌ای که دریافت کردم ارتباط یکی از مذکرهای الهی عزیز با من بود که دقیقاً با من صحبت کردن و بعد از 2 سال حالشون بد شده، خود به خود به قول خودشون از کما بیرون اومدن و دلگیر و پیگیر مؤنث الهیشون هستن و میخواستن که این اتفاق بیفته که بخوان به مؤنث الهی نزدیک شن و شرایط وصال و اتحاد براشون ایجاد بشه که قول مصاحبه رو به شما دادم. به امید خدا تمام تلاشم بر اینه که بعد از این ویدیو مصاحبه رو با شما به اشتراک بذارم. اما حالا چی بهتون بگم در رابطه با اتفاقاتی که برای مذکر الهی داره میفته. دگرگونی های عظیمی رو ممکنه مذکرهای الهی تجربه کنن، به خصوص از آغاز ماه نو و ماه کامل آینده که در رابطه با ماه کامل آینده در انتها صحبت میکنم. اتفاقاتی که میفته براشون، حس میکنن که تازه از خواب بیدار شدن، حس میکنن که یک سری تجربه های خاص رو دارن، خود به خود پیگیر شما میشن. اگر صفحات مجازی دارید که میتونن از طریق صفحات مجازی پیگیر شما باشن، مطمئن باشید که شما رو دنبال میکنن، پیگیر شما میشن و میخوان به هر شکلی شده یک جورایی از حال شما با خبر بشن. اما چرا؟ چون مذکرهای الهی نگران این شدن که مبادا مؤنث خودشون رو از دست بدن. و این بیداری یک درد عظیمی برای مذکرهای الهی داره. مذکر الهی که ترس از دست دادن مؤنث الهی الان اومده سراغش، مذکر الهی که از خواب بیدار شده، مذکر الهی که داره کارما پس میده، کارما سوزی شروع شده و تمام این دردها به یک باره سراغش اومده. طی چند ماه اخیر تمام این مراحل رو باید طی کنه. تا چی؟ تا به اتحاد و وصال با مؤنث الهی نزدیک بشه و برای اتحاد و وصال آماده بشه. و این رو هم لازم میدونم که بگم عزیزانی که مذکر الهیشون وارد رابطه شده
و نفر سومی توی رابطه بوده، الان چه اتفاقی براش میافته؟ مذکر الهی متوجه شده که کسی که واقعا با تمام وجود و عاشقانه کنارش بود، مؤنث الهی خودش یعنی شما هستید. و متوجه شده که حتی اون شخصی که باهاش در ارتباط بوده به عنوان کارمیک باهاش وارد رابطه شده، و یا اگر حتی به عنوان کارمیک هم نباشه، اون شخص نمیتونه حالش رو خوب کنه و باعث سردرگمی و حال بدش شده و به همین دلیل در حال جستجو در درون خودش برای پیدا کردن مؤنث الهی خودش هست و میخواد به هر شکلی که شده شرایط و موقعیت رو جوری پیش ببره که نزدیک بشه به مؤنث الهی خودش. اما حالا شما باید چه کار کنید؟ مؤنث‌های الهی عزیز، لطفاً بجز انجام مراقبه و مدیتیشن هایی که گفتم، بجز اینکه باید روی خودتون کار کنید، توجه و تمرکزتون رو هر چیز منفی بردارید. هنگام ماه نو و حتی هنگامی که ماه کامل شد، من بارها و بارها تاکید کردم و گفتم که زمانی که ما ماه کامل رو داریم باید خیلی مراقب انرژی هامون باشیم. پس شما وقتی که این خبرهای خوب رو الان دریافت کردید و منتظر این هستید که اتفاقات عالی که مشخص نیست 1 سال هست، 2 سال هست، چند سال و یا چند ماه هست که منتظرش هستید براتون بیفته، باید چه کار کنید؟ باید با عشق پذیرای این اتفاق باشید. برای مذکر الهیتون از صمیم قلب دعا کنید که این مسیر رو با عشق، با آگاهی و بیداری طی کنه. در عین حال روی خودتون کار کنید. دعا کردن رو هم برای خودتون و هم برای دیگران و هم برای مذکر الهیتون فراموش نکنید، چون ارتعاش های دعاهای شما باعث میشه که نور انرژی مثبت این حس خوبتون در جهان گسترش پیدا کنه و روند اتحاد به شکل بهتر و عالی‌تری پیش بره. و همونطور که توی ویدیوهای قبل گفته بودم، باز هم تاکید میکنم، ما یادمون نباید بره که مذکر الهی اگر رابطه رو ترک کرد برای آگاهی و بیداری ما بود. عزیزان دلی که هنوز روی خودشون کار نکردن، توی یک سری از مسائل هنوز گیر هستن، توی مسئله عشق به خود ورزیدن، خودشناسی و هر چیز دیگه گیر هستن، لطفاً این مسیر رو کاملا طی کنید، چون این مسیر باید طی بشه. اما عزیزان دلی که این مسیر رو طی کردن، با این حال همونا هم هنوز ممکنه این حسای دلگرفتگی و تمام اینا رو دریافت کنن، به خصوص که اون عزیزان به خاطر مراقبه و مدیتیشن هایی که دارن انجام میدن اصلا سطح دریافتاشون خیلی بالاتره. یعنی کسایی که مدام این دریافت ها رو دارن، اون لحظه باید نفس عمیق بکشن، دست روی قلبشون بذارن، با عشق فقط دعا کنن. این که میگیم انرژی نفرستید برای مذکر الهیتون، یعنی درگیرش نباشید. خب حالا کی میاد؟ خب حالا چی میشه؟ دیگه نباید درگیر باشید. شما باید تسلیم باشید. چرا؟ چون من همیشه میگم وقتی که با تمام وجود تسلیم باشید و بار این خواسته رو روی دوش خدا بذارید، خودش میدونه چجور مسیر رو برای شما هموار کنه. پس یادتون نره که باید تسلیم باشید و رها کنید این خواستتون رو. و تأکید میکنم 1 بار، 2 بار، 3 بار، عزیزای دلم، باید ببخشید. هر چیزی، هر خاطره بدی رو که دارید، هر حس بدی رو که دارید نسبت به مذکر الهیتون، هر چیزی که حالا حتی بعد از جدایی شنیدید، همه اینا رو باید رها کنید و مذکر الهی رو ببخشید، چون این یکی از شرط‌های اتحاد و وصال جفت‌های روحی هست. و وقتی که شما همدیگر رو ببخشید با تمام وجود، که میشه همون عشق بی قید و شرط شما، اون وقت هست که اتحاد و وصال بین مؤنث الهی و مذکر الهی
پیش میاد. یه اتفاق خیلی خاص و عجیبی که برای مؤنث‌های الهی ممکنه این روزها بیفته اینه که مؤنث‌های الهی هم درگیر یک سری سردرگمی‌ها میشن. عزیزانی که مسیر آگاهی و بیداری رو طی کردن درگیر شب تاریک روحشون میشن و حتی این عزیزان علاوه بر اون حسای دلگرفتگی که دارن میتونن یک سری اتفاقات خاصی رو تجربه کنن. اصلا نگران هیچی نباشید. این مسیر رو با عشق طی کنید و یکی از اتفاقاتی که ممکنه برای شما بیفته و یا حسایی که ممکنه سراغ شما بیاد و حتی اومده باشه که اگر اومده حتما برام بنویسید، اینه که به ذهن شما خطور کنه این همه درد من کشیدم به خاطر اون، این همه سختی کشیدم، اصلا من دیگه میخوامش، اصلا حالا که میدونم میاد، حالا که میدونم برمیگرده، آیا پذیراش هستم؟ اصلا شاید بعضیاتون به این نقطه رسیده باشید که من دیگه اون شخص رو نمیخوام. تمام اینا اتفاقاتی هست که به خاطر انرژی های این مدت برای شما عزیزان، چه مؤنث الهی و چه مذکر الهی میفته و تجربهش میکنی. اعداد نشانه‌ای که میتونید دریافت کنید از طریق فرشته ها: اعداد 11 اعداد 22 اعداد 55 اعداد 10 و یک سری اعداد هم که بهشون اشاره کردم. به این اعداد دقت کنید و توجه کنید. اگر این اعداد رو دیدید، همه این اعداد نشانه هایی هستن از طرف راهنماهای معنوی شما. خب، گفتم ماه کامل که شروع بشه. ماه کامل که شروع بشه، اتفاقات دیگه‌ای که برای مذکر الهی میفته اینه که سردرگمی های مذکر الهی بیشتر میشه. مذکر الهی بیشتر درگیر این فکر میشه که آیا مؤنث الهی منو پذیرا هست؟ آیا منو خواهد بخشید؟ میخواد به هر شکلی که شده یک مسیر، یک راهی رو پیدا کنه که بخواد به شما نزدیک شه و اصلا ببینه که راه رو براش باز میکنید برای برگشتش. و در کنار این سردرگمی ها هر گونه اتفاقی ممکنه برای مذکر الهی بیفته. به همین دلیل هستش که تاکید میکنم با تمام وجود و با عشق هم برای خودتون و هم برای مذکر الهیتون دعا کنید. این حس غمگینی، این حس دلگرفتگی هر وقت که اومد سراغتون، این حس سنگینی به خصوص از چند روز قبل از ماه کامل و توی تایمی که ماه کامل رو ما داریم، حدود 3 الی 4 روز ما تقریبا ماه کامل رو داریم، توی این تایم سعی کنید انرژی های خودتون رو مثبت کنید. چون که شما اگر مطمئنید اون شخصی که از زندگی شما رفته جفت روحی شما هست، پس ایمان دارید که اتحاد و وصال پیش میاد. به همین دلیل بهترین کار اینه که فقط عشق بفرستید. عشق بفرستید، افکارتون مثبت باشه، تمرکزتون رو بذارید رو هدفهای دیگه‌تون. میتونه هدفهای مالیتون باشه، میتونه هر گونه هدف دیگه‌ای باشه، مربوط به سلامتیتون باشه، مربوط به جذب هر چیز دیگه‌ای باشه و این روند رو راحت‌تر و آسون‌تر کنید برای خودتون. پس عزیزای دلم، با توجه به چیزهایی که بهتون گفتم، خبرهایی که بهتون دادم، مذکرهای الهی که دارن بیدار میشن، حالی که دارن، احساساتی که میتونید دریافت کنید و هر اتفاق دیگه‌ای که توی این روزها ممکنه برای شما باشه، براتون بیفته، دریافت‌هایی که دارید، هر چیزی که بوده، اول برای اینکه تجربیاتتون رو توی این چند وقت، توی این ایام با دوستان عزیز دیگه‌تون، با همراهان روحی دیگه‌تون به اشتراک بذارید، لطفاً بنویسید هر تجربه‌ای که داشتید و هر اتفاقی که براتون افتاده، حتی اگر پیامی دریافت کردید، اینا رو حتماً بنویسید برای دوستان عزیزتون که دوستان عزیزتونم مطلع بشن. اگر هر حسی نسبت به این ویدیو پیدا کردی، انرژی دریافت کردی، خوشحال میشم که اون حال خوبت رو هم با من و دوستان عزیزت به اشتراک بذاری. دوست عزیزم، از صمیم قلبم برات بهترینا رو آرزو میکنم و آرزو میکنم که در این مسیر شگفت‌انگیز و در سفر جفت‌های روحی
به زیباترین شکل مسیر رو طی کنی و توجهت به زیبایی های مسیر باشه و رها کنی خواستت رو و به زودی به اتحاد و وصال جفت روحیت برسی و رسالتت رو با جفت روحیت با هم انجام بدی و این سفر رو هر دو با هم طی کنید. در نهایت بهتون میگم که یادتون نره خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.